خب بالاخره فطرت بله زیباست. حسین علیه السلام نقشش چیه در این وسط؟ ان لقتل الحسین حرارة فی قلوب المؤمنین لا تبرد ابدا. امام صادق علیه السلام میفرماد پیامبر گرامی اسلام روزی نشسته بودن، ابا عبدالله الحسین آمدن امام حسین رو به سینه چسباندن. خب در جای دیگری ابن عباس و دیگران نقل میکنن که هرگاه پیامبر اکرم حسین علیه السلام را میدید اشک میریخت. بعد تا امام حسین رو به سینه چسباندن یک کلامی گفتن که این کلام پرده برداری از رابطه فطری ما با ابا عبدالله الحسین داره. و ما ادراک ما الفطره. فرمودن برای قتل حسین یه حرارتی در قلب مؤمن هست هیچگاه سرد نمی شود. این یک بیان فطری است، لازم نیست از کلمه فطرت استفاده کنه. محبت فطری آتش میزنه. ان لقتل الحسین حرارة فی قلوب المؤمنین لا تبرد و ابدا، هیچ وقت سرد نمیشه. فرصت استثنایی الهیه که بخشی از فطرت رو خدا با قتل حسین، با حرارت از قتل حسین در قلب شما شکوفا کرده است. امر فطریه. شما کسب و اکتساب نکردید برای ابا عبدالله الحسین اشک میریزید. نمیدونید این اشک از کجا میاد. پیامبر اکرم رازشو بیان میفرماید. بعد امام صادق علیه السلام کلام پیغمبر اکرم رو توضیح میدن. میفرماید به ابی قتیل و کل عبره، به فدای اون کسی که کشته اشک چشمه. گفتن آقا ما قتیل و کل عبرته. قتیل کل عبره یعنی چی؟ کشته اشک چشم. ابن رسول الله فرمود این حرفی که من دارم میزنم معناش اینه لا یذکره مؤمن الا بکا. هیچ مؤمنی یاد حسین نمیفته مگر اینکه اشک میریزه.